امشب در 24 گزارش‌ها از تصمیم خامنه‌ای برای برداشتن محدودیت برد موشک‌ها. عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس ایران میگه جمهوری اسلامی برنامه موشکیش رو هر قدر بخواد توسعه میده. وزیر نفت ایران میگه با وجود تحریم‌ها تهران در فروش نفت رکورد زده. مجلس میگه همه این پول‌ها به دست دولت نمیرسه. سر منافع میلیارد دلاری خودشون همدیگر رو لو میدن. افشای نقش شبکه‌های داخلی در توقیف محموله‌های نفتی ایران. حمزه صفوی میگه کاسبان تحریم یکدیگر رو لو میدن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. یک عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس گفته رهبر جمهوری اسلامی محدودیت برد موشک‌ها رو برداشته، در حالی که پیشتر این برد محدود به 2200 کیلومتر بوده. احمد بخشایی شهردستانی گفته جمهوری اسلامی برنامه موشکیش رو هر قدر صلاح بدونه توسعه میده. به گفته این عضو مجلس تهران محدودیت برای برد موشک رو نمیپذیره و میخواد برنامه موشکیش رو بدون هیچ محدودیتی تقویت کنه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوسته. سمیرا، این دقیقاً پژواک حرفای بنیامین نتانیاهو هست که گفته بود برنامه موشکی ایران میتونه حتی به سواحل شرقی آمریکا هم در یک زمانی برسه. در این روزها و هفته‌ها بحث برنامه موشکی جمهوری اسلامی بسیار جدی شده و بیشتر و به تناوب داره شنیده میشه. آقای نتانیاهو راجع به موشک‌های دوربرد هشدار داده بود. موشک‌هایی که اگر یک مقدار دیگر جمهوری اسلامی روش کار بکنه حتی میتونه به نیویورک برسه، به میامی برسه، به گفته آقای نتانیاهو به مارالاگو حتی برسه، جایی که منزل مسکونی آقای ترامپ هست. اینها را از زبان آقای نتانیاهو شنیده بودیم. اما امروز گفتگویی منتشر شد با احمد بخشایش اردستانی از اعضای کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجه مجلس هست. صحبت‌های بسیار درخور توجهیه. در مجموع انگار که یک نگاهی داره به اینکه در 6 ماه پیش رو چه اتفاقاتی قرار بیفته، جمهوری اسلامی باید چه کار بکنه، کجا ایستادن، او وضعیت رو چطور می‌بینه. اینجاست که یک اشاراتی به برنامه موشکی میکنه و میگه که خب این خواسته رو الان مطرح کردن در کنار برنامه هسته‌ای، الان به دنبال برنامه موشکی ما هم هستن، دارن هشدار میدن ما اگه که سر هسته‌ای بگذاریم، سر موشکی هم بگذاریم، فردا میان راجع به مسائل حقوق بشری از ما یک خواسته‌ای رو مطرح خواهند کرد. حرفش بسیار شبیه حرفایی که علی خامنه‌ای در یک دهه گذشته زده. اما برگردم به بحث موشکی، در جایی اشاره میکنه که پیشتر علی خامنه‌ای بنابر ملاحظاتی که شخص خودش داشت برد موشکی جمهوری اسلامی رو 2200 کیلومتر تعیین کرده بود. الان این محدودیت وجود نداره و او این محدودیت رو حذف کرده. روشن نیست که کی چه این اتفاقی افتاده، در چه دستورالعملی چه این اتفاقی افتاده. علی خامنه‌ای پیشتر از یک نمایشگاه امور دفاعی بازدید کرده بود، اونجا روی مسئله دقت خیلی تاکید کرده بود. میدونیم از دهه 60 شمسی علی خامنه‌ای خیلی روی بحث موشکی حساس بود، علاقه داشت که جمهوری اسلامی به برنامه موشکی خودش دست پیدا بکنه. از اون زمان همواره دقت رو بر سرعت ترجیح میداد. توصیه میکرد، میگفت دقت موشک‌ها رو ببرید بالا، سرعت رو بگذارید برای بعد. الان روشن نیست که این بحث برد موشکی جمهوری اسلامی کی اضافه شده، کی چنین خواسته‌ای رو مطرح کرده، ولی بسیار مهمه و میگنجه در هشدارهایی که نتانیاهو پیشتر داده بود. اما در یک کلیت اردستانی حرفای مهم دیگری هم زده. راجع به 6 ماه پیش رو گفتم که پیش بینی خودش رو مطرح کرده و میگه که اتفاقی نخواهد افتاد، اسرائیل و آمریکا به ما حملاتی رو انجام نخواهند داد، به این خاطر که معتقد آقای ترامپ الان داره در غزه صلح ایجاد میکنه. اون طرح صلح ترامپ در غزه رو بهش اشاره میکنه و میگه معلومه که اینا از جنگ خسته شدن، میخوان در خاورمیانه آسایش و صلح برقرار باشه، از این روز که به ما حمله نخواهند کرد. در این 6 ماه ما باید مراقب باشیم که مردم به خیابان نیاند و بعد از اونه که خود غربی ها وقتی ببینن مردم به خیابان نیامدن خودشون میان میگن که بیاین صحبت بکنیم، در مذاکره رو میخوان خودشون باز بکنن. میبینن که آنچه که برای ما
برنامه‌ریزی کردن به جایی نرسیده. حالا میگه در این مدت به خاطر مکانیزم ماشه، به خاطر تحریم، مردم ممکنه که مشکلاتی پیدا بکنن با حکومت بیان بیرون. ما باید حواسمون باشه که سر آزادی سر حجاب سخت نگیریم، آزادی بدیم به مردم، کوپن بدیم به اقشار کم درآمد، اقلام اساسی بهاش رو نبریم بالا. در واقع یک دستورالعمل‌هایی داره میده برای کنترل 6 ماه آینده و در مجموع برای اینکه به یک نحوی جمهوری اسلامی از دوران ترامپ بیاد بیرون. و یک نکته بسیار مهمی رو اشاره میکنه. بعد از جنگ 12 روزه سخن تازه‌ای هست. میگه که بعد از 47 سال ایالات متحده فهمید که جمهوری اسلامی جایی نمیره. ما هم فهمیدیم که آمریکا منطقه رو ترک نخواهد کرد. پس باید بیایم با هم کار بکنیم. اوباما دلش می‌خواست با ما کار بکنه، بایدن دلش می‌خواست با ما کار بکنه. ما باید ببینیم با ترامپ به کجا میرسیم. اگر نتونستیم با ترامپ کار بکنیم، هر آنچه که میتونیم باید انجام بدیم تا بتونیم از این دوران ترامپ به در بیایم. فرداد چقدر در مورد این چالش ها میدونیم که ممکنه شرایط رو پیچیده بکنه با توجه به اینکه در نیویورک هم هر چقدر دیپلمات‌های جمهوری اسلامی تلاش کردن که ظاهرا با طرف آمریکا دیدار بکنن به جایی نرسیدن، از اروپایی ها هم تا اندازه زیادی ناامید شدن و الان این توسعه برنامه موشکی چقدر جمهوری اسلامی رو به طور بالقوه در یک موقعیت خطرناکتر برای یک رویارویی دوم با اسرائیل میتونه قرار بده؟ فرداد کاملا بستگی به این داره که غرب چقدر بخواد ایراد بگیره و سخت بگیره به جمهوری اسلامی به خاطر برنامه موشکیش. از 1364 جمهوری اسلامی به دنبال برنامه موشکی رفته و موشک هم نرفته بخره. مثلا بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی نرفتن موشک‌های پیشرفته شوروی رو بخرن. علی خامنه‌ای اجازه نداد، گفت باید مهندسی معکوس بشه، ما خودمون باید به اون دانش برسیم. از اون زمان شروع کردن با کوتاه برد، شروع کردن با سوخت مایع، شروع کردن گسترش دادن، سوخت جامد کردن، بردها رو افزایش دادن و تونستن هایپرسونیک در نهایت در 2023 بهش برسن. همین موشک فاتح که ما در آخرین روزهای جنگ 12 روزه شاهدش بودیم. در تمامی این مدت به هر حال سرویس های اطلاعاتی غربی مطلع بودن که چه اتفاقی داره میفته، ولی ما الان به اینجا رسیدیم که جمهوری اسلامی هایپرسونیک داره. از اینجا به بعد چقدر سخت خواهند گرفت، چقدر این رو بدل به یک مسئله مهم و بحرانی خواهند کرد، بستگی به غربی ها داره که چقدر بخوان به این سمت برند یا نه. به نظر میرسه که یک موجی برخاسته، مخصوصا بعد از همین جنگ 12 روزه و مشاهده توان موشکی جمهوری اسلامی. از اونجا به بعد ممکنه که همون اندازه که سر هسته‌ای در 20 سال اخیر سخت گرفتن، شروع بکنن راجع به موشکی هم سخت گرفتن. و اینجاست که جمهوری اسلامی که به هر حال میدونیم دنبال مذاکره هست، ما صحبت‌های روز گذشته عراقچی جالب بود، خیلی شبیه آن چیزی بود که قبل از جنگ 12 روزه وسط مذاکرات با ایالات متحده داشت اون کار رو انجام میداد. این که به زبان ترامپ داشت صحبت میکرد، باز به زبان ترامپ، به زبان ماگا داشت میگفتش که در عراق چی شما پیدا نکردید، ما رو هم اسرائیل داره شما رو گول میزنه، میخواد بیاره اینجا، جوونتون کشته میشه، پولتون هدر میره. داره دوباره به زبان ترامپ حرف میزنه. روشنه که عراقچی و جمهوری اسلامی به دنبال مذاکره هست، ولی میدونیم الان بحث موشکی ممکنه مثل بحث هسته‌ای در یک دهه گذشته بحرانی بشه و رسیدن به یک تفاهم در اون رابطه سخت‌تر بشه. فرداد ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. وزیر نفت دولت ایران گفته اجرای مکانیزم ماشه نگرانی تازه‌ای برای فروش نفت ایجاد نمی‌کنه. محسن پاکنژاد از دستیابی به رکوردهای جدید در صادرات نفت در ماه‌های اخیر خبر داده و گفته با وجود محدودیت‌های بسیار سنگین، این وزارتخونه تونسته تحریم‌ها رو دور بزنه و فروش نفت رو ادامه بده. در همین حال مؤسسه ردیابی کشتی‌های ورتسکا در گزارشی از تداوم بارگیری نفت ایران به مقصد چین بعد از اجرای مکانیزم ماشه خبر داده. بر اساس این گزارش نفتکش‌های عضو ناوگان سایه به شکلی فشرده‌تر و کارآمدتر همچنان به انتقال نفت ایران به چین ادامه میدن. این شرکت اعلام کرده 85 تا 90% از نفت ایران با تخفیف بالا و به شیوه تهاتر با کالا و انجام پروژه‌ها به چین ارسال میشه. 4 ماه
مهدی مصلحی کارشناس بازار نفت از لندن به ما پیوسته. آقای مصلحی، بعضی اوقات مقامات جمهوری اسلامی بعضی اوقات که عرض کنم بسیار غلوف میکنن در مورد توانایی هاشون، اما در این مورد خاص واقعا اطلاعاتی هم وجود داره که نشون میده فروش نفت ایران نه تنها متوقف نشده بلکه افزایش هم پیدا کرده، حالا با تخفیف های ویژه، حالا با مکانیزم های دیگری. ولی واقعیت اینه که علیرغم تحریم های بین المللی این فروش داره انجام میشه. چه اتفاقی افتاده؟ چرا این چنین هست؟ با درود به شما فرداد گرامی و بینندگان گرامی این برنامه. واقعیتش اینه که در حال حاضر اون چیزی که توافقی بوده که بین پزشکیان و مقامات چینی در چین انجام شده اینه که شرکت‌های چینی جدیدتری مثل سینوپک وارد کارهای نفتی ایران شدن و قرار هم این هستش که به خود فرض بکنید به کار پولی داده نمیشه، بلکه به جای اون همین خدماتی که در داخل کشور انجام میدن به واقع هم به این اذعان دارن که پایین ترین سطح توان نیروی کاری چینی هستش، تخصصی چینی هستش که میاد توی کارهای پروژه‌های مختلف ایران مشغول به کار میشه. اما یک بخش دیگه میمونه، اون هم واسطه‌ها و جناح‌های مختلف سپاه هستن و یا فرض بکنید آزاده‌های هستن که به هر حال اونها هم ذی‌نفع هستن. اینها رو گویا قرار هستش که لااقل بر اساس اون چیزی که مؤسسه مقابله با ایران اتمی داره تحقیق کرده که این شرکت‌های چینی از اونجایی که تو جای دیگه هستن، عمدتاً هم فرض بکنید در جایی مثل کانادا هستن، سینوپک حضور خیلی زیادی در کانادا در کلگری داره، اینها بتونن این آقازاده ها رو یا این به هر حال واسطه ها رو تو اونجا بهشون به هر حال یک این پول به اونها بدن یا حق واسطگی رو به اونها بدن. به هر حال این در حال حاضر تنها سناریویی که در حال حاضر در نظر گرفته میشه برای کاملا روی این مورد مؤسسه همین که گفتم مقابله با ایران اتمی در مقابل خزانه‌داری امریکا گذاشته این سناریو هست. مدل دیگه در حال حاضر نیستش، ولی از اونجایی که این رفته روی به هر حال روی میز خزانه‌داری امریکا، من شکی ندارم که حتما برای این هم مقابله خواهد شد. یک از کارهایی که انجام میشه به هر حال نفتی که داره میره از اینجا به بعد هستش که نیوال بلاکج میتونه عمل بکنه، میتونه از اونجا در ضمنی که هیچ کدوم از تانکرهای چینی تو این کار نیستن و در نتیجه هر تانکری که این کار انجام بده مشمول تحریم‌های سازمان ملل میشه و فکر میکنم که از اینجا به بعد هستش که وزیر نفت باید پاسخ بده که آیا بعد از این هم میشه یا نه. الان خیلی زود هست، بایستی دید که توجر آخر پاییز باید بشه. ممنونم از شما. مهدی مصلحی کارشناس بازار نفت از لندن با ما. میعاد ملکی رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌ها در وزارت خزانه‌داری و مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی هم از واشنگتن به ما پیوسته. ممنونم از شما آقای ملکی. سوال بسیار بزرگ الان این هستش که گزارش‌های مستندی وجود داره که فروش نفت ایران به چین ادامه داره، نه تنها ادامه داره بلکه حجمش هم افزایش پیدا کرده. الان که مکانیزم ماشه فعال شده، تحریم‌های بین‌المللی دوباره بازگشتن، شرایط با تحریم‌های 2015 متفاوته. در اون موقع یک اجماع جهانی در شورای امنیت وجود داشت که در لغو تحریم‌ها هم وجود داشت، ولی الان در بازگشت دوبارش وجود نداره. چین و روسیه عملاً مخالفت کردن در شورای امنیت. این به چه معناست در اجرایی شدن این تحریم‌ها و چقدر جمهوری اسلامی میتونه خیالش راحت باشه که همچنان این کریدور فروش نفت به چین رو باز نگه میتونه بداره؟ مرسی از دعوتتون فراد جان. در واقع در جواب سوال شما قسمت اول مهم اینه که وضعیت روسیه کاملا فرق کرده از دور قبلی تحریم‌ها. پس روسیه رو بذاریم کنار، چون روسیه الان به جمع کشورهای مثل کره شمالی و ونزوئلا، ایران پیوسته در مورد اینکه چقدر مورد تحریم هست. در مورد چین یک قضیه که خیلی مهمه اینه که دولت چین خب میتونه بیاد بگه ما تحریم‌ها رو قبول نداریم، با این تحریم‌های عادلانه نیستن و نباید گذاشته میشن، ولی بخش اصلی که بخش اقتصادی توی چین، ببینید اقتصاد چین بسیار وابسته است و در واقع خیلی به طور مستقیم به اقتصاد کشورهای غربی و اروپا در واقع در تماسه.
سازمان‌های مهم اقتصادی توی چین اینا تصمیمات خودشون رو میگیرن در مورد تحریم‌ها. هر چقدر هم که دولت چین بخواد اینا رو در واقع بیاد بیرون یا در واقع پیغامایی بفرسته که ضد تحریم‌ها باشه، این بانک‌های توی چین و در واقع خریداران بزرگ توی چین اینا به هر حال تصمیمات اقتصادی خودشون میگیرن، برای اینکه میخوان هنوز با اروپا در واقع مبادلات اقتصادی داشته باشن، میخوان هنوز به بانک‌های بزرگ دنیا وصل باشن. این یه بخش خیلی مهمی در مورد چین. اون چیزی که به دولت چین داره میگه من کمتر توجه میکنم، اون چیزی که بیشتر توجه میکنم اینه که شرکت‌های توی چینی چجوری ممکنه عوض بکنن نوع در واقع ارتباطات اقتصادیشون رو با ایران. یه قضیه دیگه کم هست اینه که خب خریدارای توی چین الان بیشتر شرکت‌های خیلی کوچیک ما بهش میگیم تیپاد ریفاینریز، در واقع این پالایشگاه‌های خیلی کوچیکن که خود دولت چین خیلی با اینا توی شرایط خوبی نیست. اینا به هر حال مالیاتاشون رو نمیدن، مشکل ایجاد کردن واسه کشور برای اقتصاد چین و این به هر حال یه زمانی این تحریمایی که مورد این شرکت کوچیک پالایشگاهی انجام بشه، اگه واقعا دولت آمریکا، دولت کنونی این کار رو انجام بده، فکر می‌کنم دولت چین خیلی پشت اینا رو نخواهد داشت. و مسئله آخر که می‌خواستم بگم قضیه انتقال نفت به خریداران هست. اون چیزی که هزینه‌اش الان بسیار بیشتر خواهد شد. تو سال گذشته میدونی ایران خیلی مجبور شده که در واقع این شبکه‌های بسیار پیچیده فاسد و دزد روش حساب بکنه که این نفت رو بتونن به چین برسونن. این نفت توی یه نفت خیلی عادی از خاورمیانه به ژاپن حدود 20 روز طول میکشه برسه. نفت ایران حدود 70 تا 100 روز طول میکشه برسه و چند دست میچرخه تا به چین برسه. و این دست به دست گشتن به چین بسیار عمیق‌تر خواهد شد با این تحریم‌ها و هزینه انتقال نفت برای ایران بیشتر بالا خواهد برد. و قضیه آخرم اینه که خب به هر حال مسئله مهم اینجا همون انفورسمنته، تا چه حدی کشور اروپایی و آمریکا ادامه خواهند داد این انفورسمنت، یا اروپا ممکنه یه مدت طول بکشه ولی اون انفورسمنتی که در واقع افرادی که در شرکت دارن تو این دور زده این تحریم‌ها اینا باید مورد تحریم قرار بگیرن. اون وقت شما می‌بینید که بازار شروع میکنه در واقع دنبال صادر کننده‌های دیگه نفتی بگرده که جایگزین ایران بکنه. این انفورسمنت یا اجرایی شدن تحریم‌ها که میگید به نظرم نکته مهمی است، چون بالاخره چینی‌ها هم مالزی یا امارات نیستن، یک کشور بسیار مهم هستن، عضو دائم شورای امنیت سازمان ملل متحد هستن. شما خودتون در وزارت خزانه‌داری آمریکا فعالیت داشتید. چطور هست؟ میدونم که خیلی از منابع باز، خیلی از روزنامه‌نگاران میدونن مسیر این کشتی‌ها چه هست، میدونن این شرکت‌ها در کجا ثبت شدن، ولی چه اتفاقی میفته که وزارت خزانه‌داری یا دادگستری ایالات متحده آمریکا تصمیم میگیره که خیلی خوب در مورد این کشتی ما نیروی نظامی میفرستیم وسط آب‌های بین‌المللی، این رو متوقف می‌کنیم، یا نه در این مورد خاص چشممون رو می‌بندیم؟ اون تصمیم با چه کسی است؟ چه موقعی هستش که این بخش اجرایی هم مانند همون تحریم‌هایی که وضع شده دست به کار میشه؟ و به حال اون تصمیم به در واقع وزیر دادگستری و در واقع استیت دیپارتمنت سکرتری روبیو اون تصمیم رو خواهد گرفت که چه افرادی و چه بخشایی از این در واقع شبکه انتقال نفت و خرید نفت رو مورد تحریم قرار بدن. این افرادی که مورد تحریم قرار میگیرن بیشتر اون افرادی هستن که میبینید شبکه‌های گسترده دارن. به هر حال وزارت دادگستری و وزارت امور خارجه نیروهای بسیار کمی داره، اونجوری نیست که بخوان هر روز شما ببینید دوره تحریم گذاشته بشه دنبال خیلی از این افراد بخوان برن. بعد انتخاب بکنن چه شبکه‌هایی فعالترن، چه شبکه‌هایی تحریم بیشتر میتونه روشون فشار بذاره و شبکه‌هایی که بیشتر ارتباط با بانک‌های بزرگ دارن، با شرکت‌های بزرگ توی اروپا، اقتصادهای باز دنیا دارن، اونا در واقع هدف‌های خیلی خوبی برای سانکشن‌ها بودن و اونا هدف‌هایی که هستن که در واقع ببخشید آقای ملکی حرفتون رو قطع می‌کنم، ولی در همین مورد خاص می‌دونیم الان جمهوری اسلامی با چین بسیار به صورت تهاتری داره کار می‌کنه، یعنی بعضی از پروژه‌های ساخت و ساز رو چینی‌ها انجام
میدن در ازاش نفت میگیرن یا کالا به ایران میفرستن در ازاش نفت میگیرن. یعنی به این سادگی نیستش که یک سویفت ترانزکشنی باشه، تراکنشی باشه که بیاد در منحتن نیویورک و آمریکایی‌ها بتونن الزاما اون رو متوقف بکنن. خودتون میدونید شبکه بسیار پیچیده‌ای هست، رمز ارز هست، تهاتر هست. مقصود من از اجرایی شدن اینه که به یاد دارید یک زمانی مثلا یک کشتی نفتکش اگر اشتباه نکنم با پرچم یونان رو مصادره کردن به مدد وزارت دادگستری و بردنش به سواحل تگزاس. آیا به نظرتون الان میتونیم شاهد همچین اتفاقاتی دوباره باشیم یا کارت چینی ها بسیار برنده تر از اون هستش که مثلا وزیر خارجه مارکو روبیو بخواد چینی ها رو تا این اندازه زیر فشار بذاره؟ خب از نظر قانونی اون در واقع اون کشیه که شما یادتون هستش که اینا رو در واقع وزارت دادگستری گرفت، از نظر قانونی خب یه سری روال خاصی هست که باید انجام بشه که به اون یه در واقع چنین در واقع اپریشنی شما برسید. حضور سپاه مهمه چون سپاه به عنوان گروه تروریستی هست. اون به وزارت دادگستری اون شرایط حقوقی رو ایجاد میکنه که دنبال این نفت بره و اینکه در واقع اون نفت هزینه انتقال نفت یا فروش نفت در واقع به US دلار باشه یا به اینکه به بانک های آمریکایی تماس گرفته باشه. این دو تاست حدود، یعنی حضور شرکت های سازمان تروریستی و اینکه به اقتصاد آمریکا مرتبط باشن این در واقع انتقالات نفت، اینا در واقع چیزی که شرایط حقوقی رو ایجاد میکنه واسه وزارت دادگستری که به دنبال در واقع گرفتن این و در واقع اسید سیجر باشه در موردی که این کشتی‌ها رو بتونه یا نفتشون رو بگیره. بیشتر و من فکر میکنم چیزی که خیلی مؤثر هست بیشتر از اینکه وزارت دادگستری دنبال این محمولای نفتی بره، سانکشنایی هست، تحریمایی هستش که در واقع روی این افرادی که شرکت میکنن تو این دور زدن این تحریما میتونه خیلی موثر باشه. شما سانکشن آقای شمخانی رو دیدید، یه شبکه بسیار بزرگی برای خودش درست کرده بود، از بلک مارکت از بازار سیاه اومده بود بیرون و وارد دور زدن تحریم توی مارکت خیلی بزرگ و اصلی شده بود. اون تحریمایی که بسیار اثرگذارن بسیار اینکه در واقع جلوی انتقالات مالی نه فقط واسه نفت، فروش نفت، بلکه اون هزینه‌ای که انتقال نفت داره، پولی که بعد در واقع بیمه بدید، پولی که بعد برای در واقع گرفتن یک کشتی یا لیز کردن یک کشتی بدید، این هزینه انتقال نفته که این تحریما خیلی بالا میبره و در واقع نفت رو تبدیل میکنه به چیزی که دیگه سود نداره واسه فروشندش یا حتی برای خریدارش بسیار دردسر ایجاد میکنه. اون وقتی که اینا میبینید که دنبال در واقع صادر کننده‌های دیگه نفتی میرن. اگر حرفتون رو درست متوجه شده باشم، در واقع بیشتر تمرکز شما این هستش که میگید دولت آمریکا از مکانیزم‌های فنی استفاده خواهد کرد، یعنی افراد بیشتری رو تحریم خواهد کرد و خیلی‌ها ممکنه بگن خب این بازی موش و گربه است که سال‌هاست جمهوری اسلامی انجام داده. اگر یکی از مقامات رو تحریم بکنن، یک نفر دیگر، یک شرکت سوری دیگر در یک قلمروی غذایی ریلکس دیگر ممکنه شرکت دیگری ثبت بکنن و فروش رو انجام بدن. ولی اون تصمیم سیاسی به نظر میاد خیلی اوقات مهم هست. مثلا در مورد قاچاق مواد مخدر با تمام اختلافاتی که الان وجود داره می‌بینیم دولت ترامپ در آب‌های آزاد میره و بعضی از گروه‌های قاچاقچی مواد مخدر رو حتی باشون اقدام نظامی میکنه، تیراندازی میکنه به سویشون. آیا اون عزم سیاسی رو در واشنگتن می‌بینید که برای اجرایی شدن این تحریم‌های نفتی چیزی فراتر از کارت‌های دیپلماتیک و سیاسی و تحریم این فرد و آن شرکت رو در پیش بگیرن یا نه؟ می‌بینید اون قضیه موش و گربه که فکر می‌کنم شما گفتید یا اون وکمول که ما میگیم اینجا، این قضیه‌ای که ببینید تو سال 2017 و 2018 خیلی این بحثو می‌کردن که دنبال این افراد رفتن فقط یه بازی موش و گربه است. ولی برگردید می‌بینید که در واقع صادرات نفت ایران زیر 100,000 بشکه در روز رسید، به خاطر که نفت ایران بسیار هزینه بر شده بود واسه کسانی که نفت رو می‌گرفتن و کسانی که می‌خریدن. کسانی دیگه حاضر نبودن این نفت رو بردارن واسه اینکه نمیدونستن کی به دستشون برسه. پالایشگاه‌ها در واقع بعد این ماشیناشون کاملا در حال در واقع کار نمیتونن خاموش کنن وایسن تا نفت برسه و وقتی که نفت ایران تبدیل شده و به نفت نمیتونن روش حساب بکنن، خب دیگه خریدار نبود واسش و کسی که در حال شیپینگ هم بود دیگه انقدر هزینه‌اش بالا رفته بود که دیگه سودآور براش نبود و برام میترسیدن که تحریم بشن. از نظر اینکه یه تصمیم سیاسی تو آمریکا هست که این کار انجام بشه یا نه تو وزارت خزانه داری، خب الان که دولت اصلا بسته است
ولی ما دیدیم که احتمالاً یه تحریم‌های انجام خواهد شد. من فکر می‌کنم هستش یه تصمیم جدی اینجا هستش که جلوی فروش نفت ایران و اون درآمدزایی گرفته بشه. من نگرانیم اینه که اگه دولت کنونی آمریکا خیلی سعی بکنه که با اروپا در واقع هماهنگ بشه در اجرای این تحریم‌ها، واسه اینکه هماهنگی با اروپا خیلی وقت میبره، خیلی زمان میبره. اونا یه سیستم در واقع قانونی بسیار بلند مدت‌تر دارن، کشورهای بیشتری هستن که برای این تصمیم گرفته بشه تو در واقع EU European Union. اگه آمریکا بخواد خیلی با اونا هماهنگ بکنه و دنبال بره، تحریم‌های آمریکا عقب میفته. من اون تنها چیزی که نگرانم میکنه، ولی من فکر میکنم که تحریم‌های آمریکا خیلی جدی هستن که بخوان اینا رو اجرا بکنن. آقای ملکی، فرصت خیلی کمی داریم. در سوالای اولم بهش اشاره کردم، ولی در این آخرم میخوام دوباره یک جنبندی بکنم. چقدر همراهی چین مهم هست و آیا چین اگر بخواد به نظرتون میتونه چالش ایجاد بکنه برای این اعمال شدن تحریم ها؟ من میگم چالشی که ممکنه دولت چین در واقع ایجاد بکنه اینی که آزاد کردن این پولایی که پولای نفت ایرانی که تو بعضی از بانک‌های چینی تو ریپورت‌ها دیدی که ممکنه باشن، اون پولا اگه آزاد بشه ممکنه یه مقدار تأخیر بندازه تاثیر این تحریم‌ها رو توی چین. ولی شرکت‌های بزرگ چینی من ندیدم که خریدار نفت ایران باشن. شرکت‌های خیلی پالایشگاه خیلی کوچیک چینی هستن که خریدار هستن و فکر می‌کنم اونا هم با یه سری تحریم‌ها انفورسمنت ممکنه اون در واقع جلوش گرفته بشه. خیلی خیلی ممنونم از شما. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌ها در وزارت خزانه‌داری آمریکا و مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها از واشنگتن دی سی با ما. ممنونم. بانک جهانی پیش بینی کرده رشد اقتصادی ایران در سال جاری میلادی نزدیک به 2% کاهش پیدا کنه و این روند در کوچک شدن اقتصاد در سال بعدی هم ادامه داره. این نهاد علت این پیش بینی رو کاهش همزمان صادرات نفت و فعالیت‌های غیر نفتی در نتیجه تشدید تحریم‌ها اعلام کرده. همزمان در ایران موسی غنی‌نژاد اقتصاددان در گفتگو با کانال یوتیوبی بازی‌ها گفته با ادامه وضع موجود فروپاشی اقتصادی در ایران در پیشه. وضع موجود اگر بخواد ادامه پیدا بکنه، با اجازه شما من باید بگم که من فکر نمی کنم که به 1 سال بکشه. فروپاشی اقتصادی میشه. بیکاری الان جامعه ما دیده نمیشه ظاهرا، ولی خیلی زیاد شده، خیلی زیاد. و این بیکاری از یه جایی شروع شده که ببینید الان در وضعیت فعلی بنگاه‌های متوسط و کوچک دارن ورشکست میشن، از دور خارج میشن. خب طبیعتا کارمنداشون و کارگراشون و کارکنانشون رو نمیتونن دیگه هزینه‌شون رو بدن، اخراج میشن دیگه، بیکار میشن. الان کار رسیده به بنگاه‌های بزرگ. فرض بکنید پتروشیمی، فولاد، اینا که چند 10,000 کارکن دارند، خب اونا دیگه میگن که ما نمیتونیم ادامه بدیم، حقوق کارکنان رو نمیتونیم بپردازیم، داره ضرر میکنه، داریم میریم به اون طرف. محمد ماشینشیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماست. آقای ماشینشیان، شما هم نظر هستید که اقتصاد ایران در آستانه فروپاشی است یا همین قطره چکانی هم که نفت رو میفروشن میتونه اقتصاد رو روی پاش نگه داره؟ درود بر شما. در این من تردیدی ندارم که واقعا اقتصاد ایران در آستانه فروپاشیه، اما نکته‌ای که من همیشه روش تاکید میکنم این است که جمهوری اسلامی بار این فشارها رو منتقل میکنه روی دوش مردم ایران و با مالیات پنهان که تورمه این کاستی ها رو از جیب مردم برمیداره و به این ترتیب بقای عمر خودش رو تضمین میکنه. در ادامهش، یعنی در چنین شرایطی، خب یه سفره جمهوری اسلامی کماکان گسترده است و اعوان و انصار نظام کماکان دارن سودهای کلان میبرن. این شرایطی که الان برای ایران درست کردن، هر 1 ساعتش واقعا برای مردم ایران 1 سال شکنجه است، اما هر 1 دقیقهش 1 سال سوده برای وابستگان و متصلان نظام در این شرایط. به همین خاطره که دارن مقاومت میکنن. خیلی اوقات برای کسانی که خارج از ایران زندگی میکنن، به خصوص امریکایی ها و اینا، سخت تصورش که آقا چگونه است که چنین مقاومتی وجود داره در ایران علیه رفع تحریم ها. چطور ممکنه
که اینقدر پافشاری کنن. علتش همین سودهاست، سودهای کلانی که یه عده‌ای دارن میبرن و به همین خاطر حاضرن که ایران رو و مردمش رو قربانی کنن برای این کسب و کاری کلان دارن. اما در مورد خب همین سودهای کلان آقای ماشینشیان، ببخشید همینجا یه پرانتز اگر بتونم باز بکنم آقای ماشینشیان، همین سودهای کلان آیا نمیتونه به بقای سیستم تا اندازه کمک بکنه؟ خب مثلا قاچاقچیان مواد مخدر هم در یک فضای کاملا خاکستری کار میکنن، اما اون سود کلان با اینکه حکومت هم نیستن اما یک دستگاه اقتصادی هستن، باعث میشه که خیلی فربه هم بشن، خیلی هم در سراسر جهان بتونن فعالیت اقتصادی داشته باشن، پولهاشون رو هم بشورن، دولت ها هم با اونها نتونن به راحتی در همه زمینه ها برخورد بکنن. آیا جمهوری اسلامی هم الان که تقریبا شبیه یک نظام مافیایی زیرزمینی داره کار میکنه، به واسطه همین سودها نمیتونه یک سیستم موازی با اقتصاد جهانی رو به شکلی نیمچه‌ای روی پا نگه داره؟ ببینید نکته مهمیه که به نکته خیلی خوبی اشاره می‌کنید، ولی این نکته مهمی رو اینجا باید در نظر داشت. اونم اینه که وقتی مثلا نفت رو از کانال‌های قانونی میفروشن، این یه حاشیه سودی برای اقتصاد ایران داره، مستقیما هم اون پول میاد خزانه دولت و به وسیله اون دلارهای نفتی کشور رو اداره میکنن. اما در مدل فعلی این اتفاق نمیفته. در مدل فعلی پول رو یه واسطه‌ای میره، نفت رو میفروشه، حاشیه سودی برای خود اون واسطه ایجاد میکنه. همونطور که میهمان قبلی هم اشاره کردن، چند دست میچرخه، چندین واسطه این وسط وجود دارن، همه اونها هزینه ایجاد میکنه. حالا در خود متصلان نظام هر کدومشون یکی از این وابسته ها هستن و از این حاشیه سود میبرن، یه حاشیه سودی دارن در این فروش نفت. اما مقدار پولی که به خزانه دولت واریز میشه برای اداره کشور در مقابل اون نفتی که میفروشن ناچیزه. به همین خاطر قدرت دولت، قدرت حکومت برای اداره کشور کاهش پیدا میکنه. اما برای کسانی که متصل به نظام هستن این یه بیزنس سرشار و خیلی پولسازه. تفاوتش اینجاست. بنابراین در مدل اول اون حالت سنتی فروش نفت، دارایی‌های عمومی فروخته میشه، عوایدش واریز میشه به خزانه عمومی و برای اداره کشور استفاده میشه. در این مدل دوم یه عده راهزنن دیگه، عملا اینا میبرن به عنوان واسطه‌گری و اینها یه حاشیه سود زیادی. و ضمناً نکته راجع به تحریم ها که خیلی ها شاید متوجه نباشن، این نیست لزوما که فروش نفت ایران قطع بشه، به خاطر اینکه خود اون میتونه یه عواقبی داشته باشه روی بازار انرژی دنیا. هدف اینه که هزینه حاشیه سود کاهش پیدا کنه، هزینه سربار فروش نفت افزایش پیدا کنه و این دقیقاً اتفاقیه که افتاده. من فقط برای اینکه یه تصویر ذهنی بدم به بیننده ها، در هر سال چین یه چیزی حدود بین 6 تا 10 میلیارد دلار فقط تخفیف میگیره از نفت ایران، فقط تخفیفش. حالا چقدر آقازاده ها و اون کسانی که واسطه ها و دلال هایی که این وسط دارن فعالیت میکنن چقدر سود اونها برمیدارن؟ این هزینه پرچم عوض کردن و کشتی عوض کردن و هزینه اجاره کردن مخزن در چین برای اینی که حالا ما بعداً بتونیم نفت رو بفروشیم و نفت‌های سرگردان رو شکار کنیم و اینا، همه اینها اضافه میشه. اون پولی هم که در نهایت از فروش نفت عایدشون میشه، اون واریز میشه به یه حسابی توی بانک چینی. اون بانک چینی بر اساس اون پول اون رو وثیقه میکنه، 160 140 بسته به اینی که چقدر قدرت چانه زنی داشته باشن اعتبار میده. بر اساس اون اعتبار بعدن اینا میان پروژه برمیدارن که داخل ایران، یعنی دوباره باز اون پول هم به خزانه دولت بر نمیگرده. حالا اون 160 140 هم که اینها اعتبار گرفتن و بر اساسش پروژه درست میکنن، اون پروژه ها دوباره باز چین توش سود داره، یه حاشیه سودی در نظر میگیره، بخواد زیرساخت درست کنه، هر کاری که بخوان تو ایران انجام بده. یعنی به این ترتیب چین داره چند باره ایران رو چارج میکنه، ازش سود برمیداره از این پول. وقتی کل اینها رو با هم حساب میکنیم میبینیم که یه چیزی بیش از نصف پول نفت به این ترتیب تلف شده. در نتیجه قدرت دولت و حکومت به طور کلی برای اداره کشور کاهش قابل ملاحظه‌ای پیدا میکنه. آقای ماشینچیان، میخوام یه بخشی از صحبت‌های حمزه صفوی، استاد دانشگاه تهران که پسر یحیی رحیم صفوی هم هست، رو پخش بکنم. آقای صفوی درباره این فروش پنهانی نفت ایران گفته بیش از 50% محموله‌های نفت ایران که به دلیل همین نقض تحریم‌ها کشف شدن، نه توسط آمریکا بلکه از طریق شبکه‌های داخلی دور زدن تحریم‌ها معروف به کاسبان تحریم لو میرن. بالای 50-60% از محموله‌های نفتی که از ایران توسط آمریکا در 3-4 سال گذشته
توقیف شده کشفش توسط آمریکا نبوده. شبکه داخلی دورزننده تحریم ما که آقای الف و آقای ب و آقای جیم هستن خودشون با هم دیگه رقابت دارن، تو رقابت ناسالم سر منافع میلیارد دلاری خودشون همدیگه رو لو میدن. جالب آقای ماشینچیان، دقیقا مثل همون کارتل‌های مواد مخدر که پیشتر حرفشو زدیم. دقیقا همینطوره. ما حالا این چیزی که الان ایشون مطرح میکنن که تایید کردنش برای ما خیلی دشواره، اما اخباری رو ما داشتیم مبنی بر این که حتی بین وزارت نفت و سپاه مثلا اختلاف افتاده بود برای اینی که اونا قیمت شکنی میکردن. یعنی چون به هر حال خود وزارت نفت سعی میکرد نفت بفروشه یه موقعی، ولی در رقابت با دلال‌های سپاه اینا کم میآوردن، میگفتن اونا دارن ارزون فروشی میکنن، قیمت شکنی میکنن و در نتیجه ما داریم ضرر میکنیم. بنابراین باورپذیره، برای من خیلی تصورش دشوار نیست که دلال‌ها و کاسبای تحریم با هم دیگه رقابت کنن. نکته همین 2 هفته پیش اخبار چین آمده بود مبنی بر این که مخازن پر شده در چین الان، چون یه ضرب العجلی امریکا برای چین تعیین کرده، اونم تا آخر اکتبر. الان 8 اکتبر ما در این 22 روز باقی مانده از ماه اکتبر احتمالاً صادرات نفت ایران افزایش هم پیدا خواهد کرد تا اون موقع که ببینیم دیگه دولت چین چه تصمیمی میگیره این وسط راجع به این که با نفت ایران چیکار بکنه. در این مدت باقی مانده از این مهلت دوباره تردیدی وجود نداره که این دلالا، این قاچاقچی‌ها با هم دیگه رقابت‌ها بالاتر هم خواهد گرفت. تخفیف‌هایی که میدن برای فروش نفت افزایش پیدا خواهد کرد که الان هم یه چیزی حدود بیش از $15 دارن تخفیف میدن بر هر بشکه نفت، که خب این خودش یه رکوردیه. ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. موسی غنی‌نژاد، اقتصاددان ایرانی، در بخش دیگری از گفتگوش با کانال یوتیوبی بازی‌ها گفته کاسبان تحریم نمی‌خوانیم وضعیت تغییر کنه. آقای غنی‌نژاد میگه یکی از دلایل شکست برجام تهدیدهای کاسبان تحریم بوده، چرا که نمی‌خوان میلیاردها دلار درآمدشون رو از دست بدن. الان شما مثلا ما اقتصاددانا همکارای بانده 15 ساله میگیم که این تحریم ها بده، خب تحریم ها رو باید برداشت و فلان و اینها و برجامون داستان ها. یک عده ولی کاسب تحریمن تو ایران، یک عده با تحریم نونشون تو روغنه. اگر تحریم نباشه اونا صحبت میلیارد دلاری هستا، میلیارد دلار هایی که این ور اون ور میشه از طریق دور زدن تحریم ها. خب اینا نمیخوان تحریم ها برداشته بشه. اگر هم ما به همون داستان برجام، حالا نمیخوام وارد جزئیات بشم، داستان برجام شکستش یکیش علتش آقای ترامپ بود که اومد بیرون. قبل از اون ولی خود ما اینجا اصلا این کاسبان تحریم تهدیدهای علنی کرده بودن، گفته که ما نمیخوایم اصلا روابط خوب بشه با خارج و ارتباط برقرار بشه، سرمایه گذاری خارجی بیاد و از این حرفا. چرا؟ چون ذینفعن در این وضع موجود. این داستان رو خیلی پیچیده میکنه. یعنی شما میگین یه سری اولیگارشه میلیارد دلاری داریم دقیقاً که علاقه به پیشرفت ایران و مردم ایران ندارن دقیقاً. و فقط به جیب خودشون فکر میکنن و انقدر در ارکان قدرت در نفوذ دارن که نمیتونن. خیلی سخته که اونا رو بشه کنار زد. بله خیلی سخت. داستان اصلا همین. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رجبی، این اولیگارشی که در این مصاحبه بهش اشاره شد چیز چندان پنهانی نیست. ایرانیان بسیاری از اونها رو میشناسن، شاید یکی از معروف‌ترینشون بابک زنجانی بوده باشه و بسیاری دیگری که از این نظام جهانی تحریم‌ها سودهای بسیار کلان بردن. چقدر واقعا اونها به نظرتون چالش بزرگی هستند برای حتی اگر حکومت واقعا بخواد یک تغییر اساسی بده که در افق دیده نمیشه، چقدر اونها به نظرتون میتونن ترمز هر نوع تغییری باشن؟ درود بیکران.
البته من با این مفهوم الیگارشی مقداری برای سیستم جمهوری اسلامی مشکل دارم. یعنی یک سری افراد خودشون شبکه سازی میکنن، بزرگ میشن، انجام میشن. اما این موضوع توی جمهوری اسلامی ساختار خود خامنه‌ای درست کرده. خودش گفته که باید این شکلی باشه. ببینید موضوع تحریم ها، کاسب های تحریم خیلی پیچیده تر از این حرف هاست. فقط هم توی نفت نیست. وقتی خامنه‌ای میگه که امتحان الهیه و جایی میگه که نعمت الهیه، واقعا میفهمه تو این کلمه چی داره میگه. برای اونها نعمت دلایل مختلفی داره. یکی از اصلی ترین دلیل اونها اینه که ببینید تحریم اگر باشه اون مسئله اصلیش میشه فساد قانونی. تحریم برای جمهوری اسلامی فساد قانونی. فساد قانونی فقط هم داخل نیست، باعث میشه که اونها بتونن شبکات جهانی خودشون رو بزرگ کنن. خامنه‌ای همیشه دیدش بیرونه. اما توی این افراد، توی اینها که نگاه میکنیم، این مسئله خیلی ساختاریه. یعنی شما یه جایی میگه که مثلا تحریم ها رو خیلی ها نمیخواستن. ببین واقعا شما فکر نکن مثلا سپاه اونجا که رو موشک مینویسه وسط مذاکرات نمیفهمه یا احمق هست، ولی اینقدر دیگه نه. یا خامنه‌ای یهو میاد وسط یه حرفی یهو تهدید میکنه، میدونه که الان موضوع پیش میاد، اون میدونه چه کار میکنه. تحریم برای اونها نه فقط مسئله مالی، اهداف سیاسی وجود داره، کنترل جامعه، تهییج ناسیونالیست و امنیتی کردن فضا. و از اون برش اقتصاد فقط موضوع میبینم همه موضوع نفت رو مثلا فقط میگه. موضوع که نفت نیست. ایران یک کشور 80 میلیونی 100 میلیونیه که این کشور یک سری واردات داره، یک سری صادرات داره. همین که میگه تحریم یک سری پروژه داره اینجا. شما نگاه بکنید، به خاطر تحریم اقتصاد نظامی میشه. وقتی نظامی شد یعنی همین الیگارشی ها دیگه نفر نیستن، سازمانن. میشه بنیاد تعاون سپاه، میشه اطلاعات سپاه، میشه وزارت اطلاعات، میشه اقتصادی مثلا دفتر. اینها انجام میشه. اینجا که این موضوع رفت جلو دیگه فقط شما نگاه میکنید. یک وقتی من گوگل مپ رو باز میکردم، جاهایی رو که بلد بودم خودم، مثلا اسکله ها، مرزها، اینا حداقل 70 اسکله چیز داره، غیر رسمی داره سپاه. وارداتی که میکنه، صادراتی که میکنه، پروژه هایی رو که میگیره، همه اینا رو بذارید کنار. تازه میرسیم سر اصل قصه، این طبقاتی کردن اقتصاد. یعنی این نفتری که حالا مهمان قبلی توضیح داد چطوری میفروشنش، اونم یه بازی داره، میرن با ارتش چین هماهنگ میکنن قیمت رو وقتی که میخوان بگیرن. حالا اون نفته تازه اومد، یه قدیشو طلا گرفتن، یه قدیشو پول گرفتن، یه قدیش رفت تو حسابات تراستی. تازه که الان قراره بیاد میگه اقتصاد مقاومتیه، میره در اختیار سپاه. ارز بعد اون موقع پروژه ها به جای اینکه ارز برای تولید بره میره دست گروه‌های نظامی. یعنی الان دلار میره بالا، زبون ساده شو بگم، دلار که میره بالا چون سپاه فروشنده دلار سود میکنه. اونی که خریداره مردمه، اونی که خریداره کسیه که به این سیستم وصل نیست. یعنی الان اینجوری بگم، تحریم برای مردم میشه یه زنجیر، برای اینها میشه یک زنجیر طلا. حالا شما ببینید ارز نیمایی، ارز چی، رانتی، همه اینها رو انجام میدن که همه اینها یک ساختار تحریمه. برای همین اینها رو بذاریم کنار، یک شفافیت بین المللی باید به وجود بیاد. پس این رو من باش مخالفم که یک سری افراد نمیخواهند، نه، شخص علی خامنه‌ای خودش و منابع اصلی قدرت این نوع اقتصاد، یعنی اقتصاد سایه، اقتصاد حکومتی و سپاه که اینها در اختیار دارن، اما به اسم تحریم و به اسم اقتصاد مقاومتی. فرصت کمی داریم آقای رجبی، ولی بالاخره یک اکوسیستمی هم در این سالها شکل گرفته. خیلی آدمایی که بعضیشون مثلا تکنوکراتن، شاید حتی خیلی هم باورهای ایدئولوژیک مثل جمهوری اسلامی نداشته باشن، از امارات متحده عربی بگیرید تا جزایر BVI در اقیانوس اطلس، تا چین، تا اروپا، تا کانادا، اینها کلی منفعت دارن. اگر واقعا اتفاقی بیفته که سیستم مثلا بپاشه یا واقعا این تحریم ها اعمال بشه، شبکه بسیار بزرگی منهدم یا منحل خواهد شد، نه؟
آره دیگه، ببینید اینها بله بد نفرات ارتباطات خودشون رو با این شبکه‌های مافیایی سپاه و حالا جاهای دیگه انجام میدن، اما موضوع خطرناکش اینجا متاسفانه اینقدر اینها در این سالها ساختاری تونستن تحریم‌ها رو دور بزنن و روابط خوبی با گروه‌های مافیایی جهانی پیدا بکنن که واقعا سخته که اینها بخوان ضرر بزرگی بکنن. اما اگر این چیزی که داریم از ترامپ میبینیم که بره به اون سمتی که بخواد جلوی کشتی ها رو بگیره، بخواد جلوی تغییر اون برگه های فرم ایش و برگه اون اینها رو بخواد بگیره و بعد منشأ پول ها رو بخوان پیدا بکنن، یک شبکه بسیار بزرگی از هم میپاچه که نه فقط در میشه گفتش که مثلا ترکیه و اینها، حتی در خود آمریکا خیلی ها هستن که با روابط شما جمهوری اسلامی به اموال زیادی رسیدن. ممنونم جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.